قوما و دوستای گل سلام. در این ویدیو کست ما دیومنه حصه چپتری 5 کتاب جنرال موسی در نام جوان تو جنرال را در خدمتشون پیش کنم. دیگه چپتری 5 کتاب جنرال موسی چری که درباره جنگ جهانی دوم بود و کافی لنگتی بود. از خاطر کست ما رو من دو حصه تقسیم کردم. اولنا حصه شرکست ما آلردی ریکارد کرده اپلود کردم. دیگه دوستایی که اینترستید است میتونه و اولنه ویسی ویدیو کست توخ کنه و مدد منه تاکی ای ویسی ویدیو کست شما کست بهتر بفهمین قصیش چرا که درباره جنگ جهانی دوم است و واقعات کست از یک خاص ترتیب شده که مثلا اینا کست از ایندیا کست اینا رفت مورن طرفی سودان کست دیگه دمانی سودان کست اینا تروی سمندری سفر مورا بزو واقعات کست اینا موگه دیگه اینا کست در اینجی دومنه سی کست از اینجی دومنه سی چپتر کست از اینجی کست ما شروع منی که مطلب جنرال موسی اینا کست آلردی دمانی سودان اینا کست ماده ده. دیگه اگر شما پیشنا چپتر گوش کده باشین یا توخ کده باشین منی از این کست این جنرال موسی اینا ایسی 5th division Indian Army بود. خب دیگه مطلب از خاطر از ما کست ذکر کردم چرا که اینجا کست چهارمنه دیویژن یعنی 4th division Indian Army هم دمانی چیزا کست دمانی شمالی افریقا کست برای جنگ جهانی دوم کست بردم شه. خب مور کست طرفی مین چپتر چرا که وزی ویدیو کست دور درازم شه. دیگه ما کست نمیخوایم کست زیاد درباره چیزا کست گپ شده. دمانی کتاب کی تولی کاین یک انترودکشن در نارمالی کست ویدیو عام کست لازمی مشابهت اوقات کست ما یک انترودکشن بگید تاکه مطلب شما امو قصه کست بفهمید. فول دایرکت ترانسلیشن بس کم امو چیزر کست امو قصه امو کتاب کست یا کست کم دلونه چرا که مطلب بایوگرافیکال دیگه مطلب قصه منیز نارمالی که مطلب سرنوشت خلی کای کده که مطلب منی قد زوج کار شدم. خب بوری درباره قصه کست ما گفتم که جنرال موسی کست ایسی 5th division Indian Army بود و اینا کست در سودان کست رای کده بود برای ازی که مطلب خلاف جرمنی و ایتالی کست جنگ کنه. شما خبر هستین که مطلب در جنگ جهانی دوم کست یک طرف الاید فورسز بود که مشتمل در بله انگلند و همو تر انگلیش سپیکینگ ملکات زیادتر کست مطلب مثل استرالیا وری کانادا وری کست اینا کست یک طرف بود و امریکا وری دیگه طرف کست جرمنی بود و ایتالی بود کست. خب البته منیزی کست روس هم کست یک ایسیش بود. به هر حال دیگه مطلب یک پوری دنیا بود که مطلب من دو کم جور شد که اینا منی جنگ کرد باز ایندیا چر کی زیر دستی برتانیا بود باز هم خاطر نکست فوجیایی که دوانی ایندیا بود چر کی افسرایز نکست زیادتر انگلیس بود دیگه ما دیگه اونارم کست در اینجا آورده شد. خب طرفی خود کتاب موری. خب مگه جنرال موسی مگه که است آوازه بود که چهارمنه دیویژن ایندین آرمی هم کست در سودان آورده شد و این مفروضی از مور صحیح ثابت میکرد که در خلاف ایتالیان فوجی کست کلان آپریشن میشه. خب فوج جنرال موسی گنا که مطلب ایسی 5th division Indian Army بود اینا کست در سودان مستقر شد. پس ما در پیشنه چپتر گفته دی که سودان کست مشترکه اداره میشد کست زیر مصر و زیر برتانیه کست. باز فوجای ایتالی که بود اونا کست موسلی در اریتریا بود. سودان اریتریا کست اینا کست دو ملک که نقد دیگه کست باردر داره. باز نام که خوب در اینج کست مو آوازه بود که مطلب 4th Indian Division Army کست Indian Army کست 4th Division شم کست در سودان آورده شد. بازی کست موگه که مطلب قصد کنسنتریشن فوج که دمون یک علاقم شد مطلب این میتن یک دنه اینا درو تیاری نبریزی که یک آپریشن کنه دبل اریتریا عمله کنه در خلاف فوج ایتالی کست. خب مگه بعد از چند روز مور کست گفته شد که پنجمنه ایندین دیویژن کست از قذارف مور دیگه مطلب ناچر که دزو قذارف کست در کیمپ بودن در قذارف کست لیکن گفت مو منزل مو و تاریخی ریشیدوز مو کست تهانوز معلوم نبود دیگه تا او وقت کست
تمامي انديان فيفث ديویژن انديان آرمی که است در القذارف آورده شد. شما پیشنه چپتر گفته که انديان آرمی فيفث ديویژن چی بود، اینا منی مختلف کمپا منی مختلف علاقه که است نه ترتیب کرده. خو اینا که است تمامی اینا که است آوردم شده القذارف که است فيفث انديان ديویژن که است بزینام درو موقع که مطابق اینا فوج که درو کنسنتریشن نه لازمی است که یکو آپریشن شدنی است. علاوه که است فيفث انديان डिवीजन के बुत मतलब शुमो खबर के फौज इसको थे खास तरतीबात रहेगा बजिनार के است فيفث انديان डिवीजन के است ترتیب شرم के است ना बदली मुना یک नौ ब्रिगेड जोड़ना बस शुमो बात اونای की मिलिट्री टर्मिनोलॉजी खबर اونا के است खबर है कि सी बटालियन के است कि یک ब्रिगेड बराबर सी बटालियन است بزين جام يناكس एक नौ ब्रिगेड की जोड़ना तो खना मुख्तलिफ फौजार के सजीन जी मिक्स होना मकसदी का बजी के इंजम का खो फिफ्थ इंडियन डिवीजन रखस देना तरतीब से बदलीना वया एक नौ ब्रिगेड जोड़ना कि मनियजू केस्ता एक ब्रिगेड एक बटालियन अस बटालियन जनरल मुसा जना केस्ता शामिल वद मनियजू केस्ता एक बटालियन दिगा केस्ता अस सेकंड पंजाब रेजिमेंट मनियजू शामिल वद व एक बरतानवी बटालियन केस्ता वद या मतलब पंजाब बटालियन एक बटालियन जनरल मुसागिना वो एक दना बरतानवी बटालियन से बटालियन रहना एक जाए कदे एक नौ ब्रिगेड जो ना वो नाम इसी ब्रिगेड रखस देना बिस्तनोमना इन्फेंट्री डिवीजन बिस्तनोमना इन्फेंट्री ब्रिगेड बख्शिश पाश नाम जरूर मेला हो व किस्ता ब्रिगेडियर मेरिएट किस्ता कि मतलब अजी एक फोर्स बुद दनामी स्कार्ट गार्ड किस्ता वो कमांडर अजी नौ फॉर्मेशन किस्ता जोड़ خب در 17 جنوری 1941 کسته یک تفصیلی هدایات مایه برای که اینا کسته برای حمله مایه که اینا کسته بورا طرفی کسالا کسته مطلب کسالا کسته ایریه اریتریا کسته که زیر قبضه طالبیا بود تا اونچ کسته اینا بورا حمله کنه مطلب یہ هدایات که مایه اینا کسته از طرفی هیدکوارتر مایه خب در روزی 10 جنوری کسته در وقت اذان صبح کسته فوج از طرفی از القذارف که مطلب کیمپ از نابد اینا جای کشته دبلی گاڑیا کسته نا طرفی کسالا کسته حرکت نه دیگه چر که مطلب کلو فوج بودن بوده منی کلو گاڑی کسته اینا نه صرف از بلی روड مرافته بلکه از منی دشت مرافته بس چر که دشت آوار بوده دیگه مطلب गाड़िया कस्ते अंतर एक लुख्त की कस्ता मोरम जो खातिर हम कस्ता गाड़िया हम उस बले रोड मराफ्ता हम उस बले दश्त मोरम ने चंद घंटा हम फौज कस्ता मतलब पेश कदम फौज हम एडवांसिंग आर्मी कस्ता कि मुश्तमिल बले बटालियन अजमो व एक हिस्से सूडान डिफेंस फोर्स बुत ये ना कस्ता दरियाई गाश कस्ता मेरसा बस दयू वक्त साल कस्ता दरियाई गाश कस्ता फुल खुश्क बुदा वाचर की मतलब मने दरिया आविद न बदा वजू कस्ता चर की रेगिस्तानी इलाका वजू कस्ता आलान के दरिया खुश्क बुदा लेकिन रेक मुझ कस्ता काफी डीप कस्ता रेक दिगा मगर जो खातिर कस्ता गाड़िया आज बलेजी रेक कस्ता तेर शुदना में तनिस वजिना बरेजी की बेतन आज बलेजी गाड़ी वो चर कस बलेज दरिया फुलम बुदा लेकिन वो फुल कस्ता बलेजू माइन किश्त शुदा चर की बलेजू माइन बुदा वजिना खातिर जरूरत बले माइन कस्ता तेर शुदना में तरस्ता वजिना तस्मनी दरिया बोरी लेकिन दरिया खुश्क वजिन कस्ता रेक बस बरेजी के मतलब ना बेतन गाड़िया खर्च बलेजी चीज़ा कस्ता तेर कना इना कस्ता दरख्तार व हम जाड़ी बूटी के बुदा उनार कस्ता कंदना के मते तरावार कने ताकि गाड़ी कस्ता वलीजी तेर नचर की गाड़ी मने रेग बोर मने रेग कस्ता डूब मुश गाड़ी ठहराइश कस्ता साव शरफ्तने में था दिगा मुगाइना दरो कन्ना मुकदन की दजी दौरान कस्ता इंजीनियरिंग लारिया माय मने इंजीनियरिंग लारिया कस्ता जनरल मुसाइन जी कलो एक्सप्लेन ना मने नॉर्मली तो कस बोले दरिया तेर कि दरिया आओ दरा शुमो शिंदेन के मतलब पोंटून कस्ता मो ब्रिजाई सुबुक कस्ता या पुलाई सुबुक कस्ता इना कस्ता ददाम शना कदी दी खमी चस्पना कस बोले जो टैंक वो गाड़ी वो चीज़ कस्ता तेर यार मतलब ये शायद कस्ता दमजू स्टाइल कस्ता पोंटून दश्ता चरकी जनरल मुसागा वजीर मिज़ना की मतलब ये लारिया कस्ता स्पोर्ट को एक खास ट्रैक दश्ता बस ये कि मतलब ये नार हेल्प मुकदर के नाम मतलब गाड़िया कस्ता बलेजी पुल कस्ता तेरशना लेकिन इंच कस्ता ये एक्सप्लेन ना मुना मा सर्च कदम इंटरनेट के मतलब बिगश्तों के दौरान सेकंड वर्ल्ड वार में रेगिस्तान ना मतलब चिरंगा इंजीनियरिंग लारिया वदा उना चिरंगा ट्रैक दश्ता की मतलब नार हेल्प मुकदर बले रेक मतलब मारे तो गो यूजफुल चीज़ा पे दानश लेकिन मने मॉडर्न
دور که است ما شما گفتم میتونه مطابق است دو طریقه موره. یکی است که مثلا فلت بیت داشته باشه، مثلا نشما ترک اوش کردن که فلت بیت در که شما بلیش کنتینر میلین یا بلیزو که است تانک میلی یا بلیش که است گاڑیار میله بزو که است حرکت نه آیا او تر لاری بوده یا که مثلا که است لاریا بوده که مثلا اونا از خود خود ترک بلیزو داشته تر که یا پول که ما که است گپش میدم پول او آوار نی بز بلیزو که است گاڑی که است تیرم شد دیگه اینج مطلب اکسپلین نکرده جنرال موسی که است که کافی دیگه مامز خاطر سرم خلاص نشد که مطلب چی تایپ انجینیرینگ لاریا بوده و چی تایپ تریک اینا که است دونیش داشته لیکن صرف همین قدمه که مطلب وقتی که انجینیرینگ لاریا که ما بزینات که است هلپ منه که نه د قراری از بلیزی دریا که خوش شده و پر از ریگ بود از بلیزی که است تیر شده بیتن و جنرال موسی هم مطلب این موضوع بسیار اهم سبق یاد گرفتی. اهم سبقی تر است که نرمالی وقتی که تو میخوای دمانی زی سیچویشن تو منی جنگوری باید و انجینیرینگ لاریا کست از فوج کده کافی زیاد فاصله کست اولونا پیش بوره تاکه مطابق گرده د سیچویشن مثل زی دریای خشکوری که رسید اونا باید تاکه فوج د اونجی میرسه اونا آلریدی پول رزده باشن تاکه ناز بلیزی کست تیر شنه. یه اول نه سبق بود که مو از این جنگ کست یاد گرفتی. دمزی دوران یک جهازی شناسایی ایتالوی که است یا ایتالیان ایر فورس والا که است گو ریکانسنس والا جهاز که است از بلی سر از نام تیر شد اونگه مو دغه مزیه نشته لیکن مو که است کار خورا جاری اشتی. فوجیای ایتالوی مطلب ایتالیان فوجا که د کساله بود اونا شاو تیم هی که است کساله که است خالی کده بود چرا اونا خبر بود که اینا درو که است اینا درو مای با طرفی یک علاقه د نامی تکسیلان که است اونا که است پس قدمی کده بود دیگه مو که است و ای ایریا که ندارو گوش مدام مطلب ایتالیان فوجا مطلب د او ایریا که نام شرمده او ایریا که است د چیزا بوده د اریتریا بوده مو که است د جلدی بوده دیگه بزمی کمپانی مطلب فوج خود مختلف یونیت ها داره دیگه مگمی کمپانی پیشگام مطلب فوجای ادوانسینگ آرمی که است اونا بعد از اینکه مطلب از دریای گاش تیر شد پیش قدمی خور که است اینا شروع مونه لیکن این پیش قدمی که است جلدی روگ میشه وجهش از خاطر ازی بود که ایتالیان که است بله روڑا که است اینا یکو تایپ میخ که است ترتیب کرده د آینگای تیز تیر کرده که اونا د شیپی سواستیکا بود. سواستیکا مطلب مو یا خو نارمل کریسچن است که مطلب کراس که است جورنه بزن بروکن کراس که مطلب نشانی هیتلر و نشانی زینا که بود اونا که است دمزو شیپ مینام بود اونا که است میخ تر جور کرده ده که مطلب که دبلی سڑک کی تیت مکد یک طرف نول تیز که است تر طرف بالی تر مومنده که گاڑی که است بلیش تیر کده اونا که است تیرار که است پنکچر مکد دیگه مو تاکه او میخار موز بلیز روڑا جمع نکدی و تاوت امر که است قافله از مو که است حرکت نتنست. بعد از چند گیتا خلاصه که است اینا قافله از نار که است بعد از 5-6 گنٹه که است مطلب قافله از نار که است دیلی کرده دیگه خلاصه مطلب ایتالیان کوشش میکرد که رفتار از نار که است کافی سلو کنه دیگه بعد از 5-6 گنٹه وقتی که مطلب قافله از نار رایی میشه و پس نه حصه فوج ایتالیان را کستن اول نه دفعه روی دروی میشه دیگه او ایتالیان والا فوجا پس نه حصه شکستنا به طرف بلی سڑک کسته گو طرف کسته که غونډی بوده اینا کسته پس پشت غونډی کسته نه پوزیشن ای خور گرفته ده تاکه مطلب اینا پیش قدمی زی فوجار کسته رو کنه مگه تقریبا پیش از در مطلب ایتالیان از وقت که دزنا میرسه دیگه بس بلیز نه حمله نه بلیز ایتالیان کسته و پیش از غروبی افتاو کسته اینا میتونه که اونا از منی سنگرانش کسته دوتا دلجی کنه مگه ای اول نه کامیابی از مو ده جنگی اریتریا بود که مو کسته ده نام خکری و بزیناک مطلب پیش قدمی خور کسته روگ نمونه مگه تا تکسیلیان که اونچ کی فوجی ایتالی بود مگه تا اونجر کسته مور گو خاص مخالفت کسته طرفی دشمن نمشه گو تایپ ریزیستنس نمشه دیگه نا تا اونجر کسته متر پیش موره لیکن دا تکسیلیان کسته فوجی ایتالی کسته تا 2 روز کسته سخت مطلب مقابله نه دیگه تا 2 روز رنج کسته سخت جنگ میشه بعد از 2 روز کسته دشمن کسته مطلب دشمن مطلب ایتالیان آرمی رمگه اونا کسته مزید پس قدمی کده مورن در طرفی کیرین کسته پوزیشن میگره. خب دیوژن از مومگه هم در پیش قدمی رو کسته جاری میله
و رجمنت سنترال اندیان هارس که است مطلب از تمام پیش قدم فوج بوده. خو اینک مطلب پیش رفته سنترال اندیان هارس که است تمام ادوانسینگ آرمی که است اونا بوده. بس در اطراف کیرین که است مطلب کیرین که است یک کوهستانی علاقه بوده که است در اونج که است مسرگ اصلی که است از منی گودن دیپ دره که است تیر میشه. دره که است مثلا زیاد تا غوچی بوده دو طرفش که است کوهی بلند بوده دیگه. پیش از که مطلب اینا د وضو سړک بیرسه ایتالیان فوجا که است و سړکار که است اونا اوراو کدد دیگه مز خاطر که است سړک بند بود دیگه ای حمله ازی پیشگاما که است این ایڈوانسینگ آرمی از نه اینا که مطلب حمله نه و کوشش نه که مطلب سړکار واس کنه واس نمیتنه. یک ریزن چیز خاطر ازی بود که ایتالیان فوجا که است دبلی کوه که است در پوزیشن که گرفته و نه که است بسیار تر فیکس که است اینا نشانه میزن. خو اینا مطلب رایزنر که است رو کنه دمزی دوران که است چهارم دیویژن اندیان آرمی هم که است میرسه بعضی فورس کماندر که است فیصله نه که مطلب که است ای دو دیویژن مطلب 5 دیویژن و 4 دیویژن اندیان آرمی که است بلیزی فوجایی که د بلیزی کوه بوده ایتالیان فوجا بلیز نه که است حمله کنه. پیش از اذان صبح که است دیگه اینا که است 4 دیویژن که است از طرفی چپ بلی طرفی چپی سړک بلیزو کوه که است و کم پاسترش که است دیویژن 5 که است از طرف راست که است بلیزی چیزا که است حمله منه دیگه یادی مطلب کوه که است کافی تر استیپ بوده مطلب که د گفتی از روی کافی که است تر شیخ بوده شیخی دیگه تو د بلیزو مرافتی باید بالم شدی و دزی دوران که است ایتالیانز که است خوب سنگرای مضبوط جور کرده بس اونها خوب صحیح کیموفلاج کرده که د قراری که است معلوم نشنه بس خوب صحیح مطلب اینا که است آرتیلریش هم که است خوب صحیح مضبوط که است بوده و در دوران که است نه سنگرایش مضبوط بوده و خوب صحیح کیموفلاج شده د کوم که است شیخی بوده اینا که است کوشش کرده بلی کوبور دی اونا آرتیلری هم شدید فایرینگ نه هم فیکس تارگتینگ مکده بزم خاطر که است هی حمله 4 و 5 دیویژن اندیان آرمی که است ناکام اومد. بس اینا میگن که وقت مطلب اینا بلی کو اینا ایتالیانز رزدن نمیتونه بس اینا که است کوشش نکی یک حمله دیگه کنه مطلب منی دره که اونج کو ده بلی زو طرف که است حمله نه و حمله شم که است اینا ناکام اومد. وقت که مطلب اردو دیویژن اندیان آرمی مطلب نمیتونه ایتالیانز که است بلی دزیر که است شکست بده بس مطلب کماندرز نه که است فیصله میگیره که اردو دیویژن را که است از این ایریا انخلاش کنه و دیگه 5 دیویژن را که است دمزی علاقه که است ممنه لیکن باقی فوجا که است کافی پس برو بدن میشه. فیصله میشه که مطلب اینا که است دوباره ترینینگ کنه برای جنگ کوهی که است و بعد از یک ماه وقت که مطلب اینا کافی ترینینگ نه که مطلب بلی کوهاش تور حمله کنه اشتور جنگ کنن بس بعد از یک ماه که است اینا دوباره حمله نه دومنه حمله از نه بلی کیرین که است کامیاب دیگه مگه کرچی فوجای ایتالی که است دزی ایریا که است کافی سخت جنگ کردن مطلب اراده از نه مضبوط بودن که مطلب پس قدمی نکنه لیکن خوب بس ناکام میشن رود که است واز میشه دیگه مگه صبر کردی تا که مطلب گاڑی از مو که است رسید دیگه ای فوجی ایتالی که است طرفی مشرق که است اینا پس قدمی نه دیگه د 4th اندیان دیویژن اندیان آرمی که است واپس طرف مصر موره 5th دیویژن که است بغیر گو مخالفت که است طرف اسمارا که است پیش قدمی نه. خب اسمارا که است ایتالیان فورسز که د اسمارا بوده ورکست د یک تفریقه جوړ کړه د متر کې گفته دی مطلب اسمارا که است اینا د کوهستانی علاقه ماده ده دیگه د زی علاقه کوهستانی ایریا د بز ایتالیان که است یره ای کوهستانی علاقه که است بسیار د یک خوب تفریقه که است جوړ کړه د اسمارا که است کم دیسکریپشن اسمارا رنج جنرال مسانم اسمارا که است د 6000 فیت بلندی از بالای سطح سمندر بود و یک آب هوای بسیار خوشگوار و دلپذیر جگه داشت. با وجود از اینکه جنگی حالات بود دیگه اسمارا بسیار یک صاف سوتره سیتی بود مطلب صاف سوتره شهر بود رستورانت هایشی خوب منظم که است اداره شد و هر چیز که است استاک کده بود. بعد از 2 ماه بسیار سخت یک مختصر قیام که مود اسمارا داشتی که است بسیار یک لطف اندوز بود. بس از بعد کم درباره امزی جنگ کیرین که است گپ شمیز که مطلب 4th و 5th دیویژن اندیان آرمی که است
در خلاف ایتالیان کست جنگ داد. مگه جنگ از کیرین کست منی یک از سخت‌ترین جنگای جنگ جهانی دوم بود. دیگه همزو خاطر کست تلاش شد که یونیتایی که در جنگ شرکت کرده بودن از اونا کست تقدیر شونه، اونا کست ایوارد بده، لیکن از خاطری پارتیشنی اندیا سب کانتیننت کست یا از خاطر تقسیم هند کست دمانی اندیا و پاکستان کست مطابق قصه ها کست فراموش میشه. خب دیگه مطلب کم درباره ازی موگه که مطلب چرا باید کسته اینار ایوارد داده میشد. میگوتی دو دیویژن ایندین آرمی و همراهی سودان دیفنس فورس کسته، یعنی دو دیویژن ایندین آرمی و یک گروه از سودان دیفنس فورس. مطلب توی سال کنو که دوینیم دیویژن، خود دوینیم دیویژن آرمی کسته در مقابلی 4 تا 5 دیویژنی ایتالوی فوج کسته اینجا جنگ داد و ایتالوی فوج کسته شکست داد. یعنی مطلب از برابری ایندین آرمی که مطلب دو دیویژن چی بود، قد یک گروه از سودان دیفنس فورس کسته اینا کسته از خود دو برابر زیاد کسته فوجی ایتالوی کسته شکست داد و اونا کسته بهترین حصه ایتالیان آرمی بوده که اونا کسته در مشرقی سی افریقا کسته اونا مستقر شده. دیگه مطلب اونجا خاطر مگه در نه صرف از خاطری که و در نتیجه زی شکست که اینا مطلب در زی علاقه که است مخرن فوجی ایتالیوی کسته از سودان، اریتریا، موتر کسته از اباسینیا کسته اینا را برو بدرمن. دیگه همزو خاطر خب دیگه اینا را مطلب گو ریکگنیشن اینا را کسته ملاو نموشه. به هر حال مطلب قصه خور کسته پیش مبرم مگه از اسمارا کسته 5 دیویژن کسته طرفی انباالاگی که یک قلعه کوهستانی در اباسینیا بود. اباسینیا کسته که علاقه دیگه شمالی افریقا را کسته گپش میزنه کسته در او علاقه بود. مگه مو طرف از او کسته حرکت کردی تقریبا بس دباره کم دباره امزی انباالاگی یک علاقه که در اباسینیا است. مگه کم دباره زو کسته گپ میزنه که مگه تقریبا 10 سال پیش دمزی علاقه مابینی اباسینیا ها یعنی مردم های لوکل و ایتالوی ها کسته در سر امزی علاقه یعنی در سر انباالاگی کافی شدید جنگ اینجا کسته شده. خب مگه دمزی دوران کسته فرست ساوت افریقن دیویژن کسته ای مطلب در ساوت افریقا که مطلب اونجا اینا فوج که جور کردم تر برطانوی چیزا که اونجا بوده دیگه او زمان امپایر که بوده اونا در هر ملک کسته از خود یک فوج جور کرده. بس ساوت افریقا هم کسته چرکی زیر دیست از ناوده دیگه اونجا هم کسته اونا کسته یک فوج کسته جور کرده. خودم زی دوران نام فرست ساوت افریقن دیویژن نام از دیویژن کسته اونا کسته بعد از قبضه کدوی ادیس ابابا اونا بلی ادیس ابابا عملم نه ادیس ابابا کسته قبضه کده بس اونا کسته طرف شمال حرکت نه و دیگه 5th دیویژن ایندین آرمی کسته از طرف شمال کسته بلی انباالاگی کسته که یک کوهستانی علاقه بلی ازی کسته حمله نه. خب از اون طرف کسته ساوت افریقن کسته فرست دیویژن کسته از طرف جنوب و 5th دیویژن ایندین آرمی کسته از طرف شمال بلی انباالاگی که یک کوهستانی علاقه نه کسته اینجا حمله نه. باز فوجی های ایتالوی که در چونی ادیس ابابا بود که اونا شکست مخوره اونا هم کسته طرفی انباالاگی کسته پس قدمینه و همیتر کسته وایسرای اباسینیه که مطلب اونا کسته قدزی ایتالویا کسته هم دیست بوده اینا اردوش کسته و او کسته نه صرف چه وایسرای اباسینیه بوده بلکه او دیوکی آیوسترام کسته بوده. اونا کسته دمانی یک در انباالاگی چه کوهستانی علاقه بود اونجا گو کتا غار بوده بس اینا کسته منیزو غار کسته قبضه کرده. بس کم درباره کامنتری میده درباره ازی فوجی ازی وایسرای اباسینیه کسته مگه فوج ازی کسته از لحاظی پروفیشنلی کسته بسیار کسته ترگو خاص فوجی تربیت کسته نداشته. مگه همزو خاطر کسته بعد ازی که مطلب اردو دیویژن کسته کافی شدید کسته چند روز ولی چیزر کسته بمبارین بلیزی غارار و بلیزی کور کسته بزینا میتنی کور کسته قبضه کنه و دشمن کسته در اینجی کسته تسلیم میشه. خب وقتی که اینا تسلیم میشه بز اونا قیدی های شرکست اینا در کمپی قیدی های جنگی کسته را اینا
دیگه مو علاقه از نار گرفتی و او علاقه کست پر از نه صرف فوجی گاڑی‌ها بود بلکه ذاتی گاڑی‌ها هم بود، اسلحه بود، خوراک، وایرلس سیتا کست و مو تر کست ریزه نارنجکای سرخ کست ده اونجی نارنجک یا گرینید که مو کست اونجی ده اونجی. خب دیوک قد استاف کسته دیوکی آیوسینیا کسته که وایسرای زی ایریا بوده او کسته تمام قد استاف کسته تمام آخر بلی کوتا شد بس جنرال موسی کسته اینجا مگچر که ما در عنوان یک آفیشیل استاف کپتنی 29 بریگید بودم که ما گفت که 29 بریگید کسته منی مختلف بتالین را اینای جای که 29 بریگید جور کرد بس اینش کسته جنرال موسی پوزیشن کسته در عنوان آفیشیل استاف کپتن بوده دیگه همز خاطر ذمه‌داری ازی بوده که بورا دیوکر کسته بلی کو کسته تاکن بازی کسته مگما کسته دیوکر د بیروی غار کسته اونجا بلاو شدم و پیغام بریگید کماندر برایش رساندم گفتم که برای پذیرایی ازو کسته ترتیبات داشته وقتی که او بتابز بلی کوتا شد باز اونجا کسته د پای کو کسته برای کسته گارد اف آنر پیش میشد که او گارد اف آنر معاینه کنه و باز بعد دیویژن کماندر میجر جنرال ماین کی بریگیड کماندر 29 بریگیड بود و همون ترکسته بریگیدیر میریت کی بود اونا کسته دیوک کسته پذیرایی کرد بازی کم دوباره دیوک کسته مگه دیوک کسته یک دنه آدمی بریک و قد دراز مرتکب بود بسیار کسته تر بسیار مؤدب بود آهسته لیکن بسیار غمگین کسته قد غمگین مطلب قد غم شدید کسته قبل خام خادیگه که مطلب تو شکست بخوری و وزمانی ازو کسته یقولو کماندرایش کسته که کشتش نه خام خادیگه که آدم غمگین میشه دیگه بعد ازی که مطلب دیوک کسته گاردار که ماینه نه از بعد کسته او طرف یزو قبرستان موره که دا اونچ کسته سینیر کماندرایش که دمانی دوران ازی جنگ که کشتشت دفن شدت اونچ کسته مور بلی قبرستان و قبرستان را کسته ویزیت منه و بعد از این مراسمتا کسته که این مراسمات موشه معاینه و غیره موشه و کسته رخصت موشه خب بعضی 29 بریگید که مطلب تازه بریگید که جوش شده مقصیش که گفته ای کسته در انبا علاگی کسته منجا مومنه و باقی حصی دیویژن کسته در دیگه جای کسته موره دیگه جنرال موسی ما کسته دوباره بتالین خود جوین کردم و کماند دی کمپانی را از میجر جیمی که یک دلیر و قابل و خوشمزاج شخصیت داشت که گرفتم بس کم دوباره ازی کسته جیمی کسته گپ میزنه که او زمان میجر بوده که مگه بعدا کسته بتالین را یک بتالین را کسته در ایتالی کماند کرد و از اون کسته دیستینگویشد سرویس آردر ایوارد حاصل کرد خب کاری بریگیدی که مطلب جنرال موسی حصیش بود جمع کدوی سامانای ایتالویا بود که اونا را کسته و سرای کدوی زی سامانات در دیپوا بود این کار کسته بسیار سخت بود از خاطر ازی کسته سخت بود چرا نه مختلف اقسام گولیا را کسته باید جمعوری مکد و اونا را کسته و میتر کسته گرنید و غیره را کسته و دماغ خیز مواد را بس دیگه وزی امزه خاطر کسته خب بس مگه داخلی روزی ازی که یک بسیار دلچسب واقع شد مطلب اینا خو که می سامانای تالویار جمع کردن مطلب قصیش کرد دیگه مطلب که اونجا مطلب که ذاتی گاڑی بود فوجی گاڑی بود اسلحه بود و نارنجک بود خلاصه کسته وقتی که اینا رو جمع مونم مگه آخری روزی ازی کسته یک دلچسب واقع میشه ایتا میشه که بتالینی که جنرال موسی حصیش بود مطلب اینا آخری یونیت فوجی بود که اینا باید او جگری اعلام کرد مگه که مطلب مو جگای خیلی کدیم تر درو از بلی کو کسته تام شدی دیگه کمپانی مو کسته میخواست که طرف داشتن گفتم وقت که مو پوزیشنای خیلی کدی مقامی افراد یا مردمای عباسینیه کسته اونا دبلی یک دنه غونډی بسیار نزدیک از مو کسته جمع شد و شروع کرد بعضی از نه کسته د دیس چی کسته نیزه بود که گفتی باعثی شک جنرال موسی میشه دیگه همزو خاطری کسته او سیکند ان کماند ازی که گودن صوبدار بوده او مگه که مطلب توی چند نه فوجیایی که مطلب است توی نار کسته بیگر نزدیک که از این ایریا کسته اونجا بیلو تاکي با مطلب فوجیا که درو تام شه سی کمپانی را حفاظت کنه که بلی از نه کسته گو حمله نکنه وقت که باقی کمپانی از بلی کو تام شه و
از پیش از رایفل بردارا مطلب از پیش از یک چند نفر که اینا برای حفاظت داشته از پیش از ناکی تیر میشه مردم یک دفعه طرف یک دانه ریزه یک ریزه غار که دو ایریه بوده اونا کست طرف از دبل کدو شروع و در این دوران کست فوجی که اونجی برای حفاظت داشته ده اونا کست چند نوعی فایرینگ نه و این مردمای لوکل کست چند صد گزوری کست واپس از دان غار کست کم دور مرز پیش فوجه باز جنرال موسی میگه ما بسیاری تر متجسس شدم و از روی کیوریاسیتی کست حکم دادم که مطلب یک پلاتون بوره و چک کنم مردم چرا مطلب طرف ازی بعد از تاشده از مو کست چرا طرف ازی غار کست دبل کنم خو یک چند نفر کست غار کست اینا کنده کدو شروع نه وقتی که میگه مو خاکار کست پس کدی از تایی ازی خاکا کست اینا کست یک چند باکسای چوبی که اینا کست مور زده بود اینا کست پیدا کرد گفت اول مو خیال کردی که مطمئن ایزی باکسر کسته شاید امونیشن باشه یعنی گولی و غیره کسته برای ایزی گناه که اینا داشتن که شاید برای ایزو باشه دیگه هم گفت لیکن باکسر کسته کافی گرنگ بود باکسر کسته مطلب دراشی که 2 فوت بوده 2 فوت خواه کتنی دیگه 2 فوتی در بوده 1 فوت برش بوده 1 فوت درازیش بوده دیگه لیکن مودی کسته کافی باوجود اینزی که مطلب ریزه سایز دیگه 2 فوت که مطلب درازیش باشه 1 فوت برش 1 فوت دیپت که مطلب باشه دیگه ما گفت قریب بود که یک نفر از مو کسته کمر خوگار کنه که میخواست بال کنه کافی گرنگ بود کافی کمر قریب خوگار کنه دیگه همزو خاطر گفت موی باکسر کسته رول دادی دانی غار آوردی سر یک دانه باکسر کسته اینا میدنه دیگه باکس کسته پور از دلارای نقره‌ای یا باسینیه بوده نقره کسته کافی گرنگ است و زورم کسته تو یک دانه باکس 2 فوت رم که تو بیلی اور پور از نقره کنی و خامخواه کسته کافی هیوی بوده دیگه همزو خاطر کسته ما که پیدا کدو یا دریافت ازی باکسر کسته بتالین کماندر رپورت کدم بتالین کماندر هم کسته همراهی از مکت و ما باقی باکسر هم کسته استای زمین کسته برو بدر کردی باز بتالین کماندر کسته بریگید کماندر دوباره دریافتی باکسر کسته خبر مونه و د زودی از طریقه ازی بریگید و دیویژن هید کوارتر کسته میسیج آماده شروع میشه که در زیر نگرانی بسیار سخت سکیوریتی کسته باکسر در دیویژن هدکوارترز کسته بردشنه خب مگه به ظاهری تر معلوم میشه که مطلب این دلارا کسته دلارای نقره کسته ایتالیانز کسته از ادیس آبابا آورده ده خب ایتالیان که در ادیس آبابا بوده مطلب وقتی که نازم شکست بخوره نه که تو که در ای علاقه بلیزی کوهستانه که ما بدنا کسته مطلبی خط خود خورده دی باکسای پروز نقره و دیهاتیا کسته خبر بوده که مطلب این کسته این چیزا است اینا باکسای پروز نقره را کسته نه کسته منیز غارا کسته پوت کدم زو خاطر کسته اونا اونجی جمع شده که وقتی که اینا جگر ایلا که اینا بور دیگه اور چیزا کنه به هر حال دیگه مگه باکسر کسته مود منی دو لاری لورد کدی و از پشت قافله کسته طرفی دیویژنال هدکوارترز کسته رای کدی 5 دیویژن کسته واپس طرفی اسمارا مایه و حکم داده میشه که دیگه شاو د زیری سمندر کسته اینا د مصر بورن گرمی و تفت کسته بسیار ناقابل برداشت بود موز اسمارا که یک کوهستانی علاقه بود د سطح سمندر د چند گنټه کسته تامادی کوهستانی علاقه موسم خوشگوار بود اینا کسته واپس طرف مصر که مایه از بلی کوکی تامشی واپس د سطح سمندر مایه دیگه اونجا کسته مصر خبر نی و ایریا که طرف سوئیس اینا که طرف مایه دیگه او طرف نه صرف تو د لیول سطح سمندر متم نزدیک میشه به اونجا کسته خالی ریگ و تفت و گرمی هم کسته بوده دیگه د مصر کسته مو د یک دهات د نام القصاصین کسته د علاقه سوئیس کسته اونجا مو مستقر شدی قصاصین کسته کم د واریج گپ نیزم بسیار کلان و گرم و پر از خاکباد والا کمپ بود که در کناره آوی شیرین که مطلب از کنالی آو شیرین که مطلب از دریای نیل گرفته شد و نزدیک شهر اسماعیلیه که یک شهر کلان د سوئیس علاقه سوئیس است اون چی کسته مو کمپ بوده خب مو دزی کمپ کسته د تای خیمه فوجی کسته زندگی میکردی فوجی سامان را اینا کسته دوباره ریپیر نه نو میشه و برای جنگ ریگستانی سخت تربیت کدو کسته شروع کردی روز شاو کسته و تربیت اینا برای جنگ کسته نه تیاری میکرد وقت کم بود و بعد از تکمیل ساز و سامان و امیتر کسته فوجی ترینینگ از نا کسته مو باید طرفی مغربی حصه ریگستان کسته مرافتی در حالی که دیویژن تانوز د کیم بود خفیه احکامات کسته طرف هدکوارتر نار ملام شه
که یک ریزه گروه از هر یونیت تا الامین را که بورن و در اونجا یک پوزیشن دفاعی و ریکانیسنس یا دفاعی شناسایی که ما در فارسی میگی که اینا که اونجا جور کنن که او چیزه که ساحل سمندر تا گودالی قطاره که ساحل سمندر مطمئن که نزدیکی سوئیس که دیگه نه که all the way to یک depression مطمئن که علاقه کرنگی کاساوری باشه ما که فارسی گودال مگه دا اونج که گودالی قطاره یا depression قطاره تا اینج که نگدن دفاعی لاین که جورمن دیگه جنوبی علاقه زیر کسته که دفاعی لاین بود کسته در ذمه‌داری از بتالینی جنرال مساگنا کسته داشته باز پارتی از نکسته از یک کماندینگ آفیسر یک ادجوتنت کسته و یک رایفل کمپانی کماندرا کسته شامل بود و باید اینا کسته بلی یک بسیار مختصر راشن و چند کنتینر یا که ناس کمپ ورده بود گفت ما کسته گزارم کردید از این علاقه کسته گرم بود و علاقه کسته ریگستانه چرکی خاکباد و یک قطره آب کسته دینچ کسته ملاو نم شد بس بغیر چای دم کدو دیگه هم گفت بلی هر قسم پخت و پز کسته پابندی بود دیگه وجه ازی که مطلب اینا کسته دبلی مختصر سایز و تعدادی هر چیز کسته بسیار سختی بود وجه ازی صرف از خاطر ازی بود که اینا کسته توتالی میتنیست کسته دو کم وزن والا کسته گاڑی قد خود داشته باشه و وجه ازوی بود که خفیه میشه کسته کافی خفیه میشن بوده و امزی خاطر کسته بسیار سخت پابندی آوده که مطلب ریزه سایز گاڑی داشته باشه و خوراک کسته بسیار کم آو کسته بسیار کم اینا قد خود داشته باشه و وجه ازی خفیه میشن بوده و ازی خاطر ازی بوده که ایرفورس جرمنی کسته بعض اوقات اونا کسته ریکانیسنس والا فلایت داشته دزیری کسته یا پروازای شناسایی که ممکن اینا کسته دزی انجام میداد خاص طور پر اونا طرف یک گودالی قطاره کسته اونا خاص طور پر امو ریکانیسنس والا ایروپلین کی نداشته مطلب یا جو جازای شناسایی والا کی نداشته خاص طور پر امو دیپریشن یا گودالی قطاره اونا کسته زیاتر بلیشی تر جاسوسی مکده وجه شی بوده که اونا میخواسته خبرش نکی مطلب پس پشتی فرنٹ لاین از نکسته چرنگ فوجی حرکات میشه دیگه همزه خاطر میگود مو کسته یک بسیار سختترین احتیاطی تدابیر مکدی که یک گورنگی تر حرکت نشنه که ریکانیسنس والا یا شناسایی والا جهازا کسته اینا مشکوک شنن تاکه مطلب دوباره مطلب دفاعی لاین که ناجور کرده اونا کسته خبر شنن بس کم دوباره تکتیکی فیلد مارشال آهنلیک کسته که کماندر این چیفی خاورمیانه یا میدلیست بود کسته کم دوباره زو کسته کم بزنه چرا که مطلب دفاعی لاین را که ناجور کرده کسته تقریبا 40 مایل بودن دیگه مطلب از سطح سمندر گرفته all the way تا جو دیپریشنی قطاره کسته 40 مایل کسته اینا که دفاعی لاین کسته جور کرده بوده که مطلب طرف دست راست ازی دفاعی لاین کسته اینجا ما اور کسته اینا د انگریزی فلنک مو کسته اور کسته دست لشکر مو مطلب یا د فارسی کسته جناح مگه جناح مطلب پر بس مو کسته دادزگی اور دست لشکر مو چرا که مطلب تو اگر یک لشکر حساب کنید اونگه دست راست شی دست چپ شی کسته بزو کسته آسان فهمیدم شو که د انگریزی اگر تو مگه رایت فلنک left flank کسته بزینچ کسته مو کسته دازرگی ما دست راست یا دست چپ لشکر مطلب ما ترجمه خب دست راستی از لشکر یا مطلب رایت فلنک از کسته نزدیک الامین بوده که او د سمندر میرسه و دست چپ کسته د گودالی قطاره یا دیپریشن قطاره کسته بوده بس کم دوباره گودالی قطاره دیپریشن هم کسته دوباره کسته کم گپ میزنه خب وجه ازی از خاطر ازی مطلب دفاعی لاین کرده چرکی نا که میخواسته که حمله کنه مطلب از او پیشنهاد دفاعی لاین جور کرده که 40 مایل بوده که این کیس یه حملاور فوج که نا وقت که ملی فوجای جرمنی که چرکی ایتالیان فوج اینا شکست داده ده بلی جرمنی بزورم جرمنی کسته یک مشهور چیزا بود جنرالی مشهورترین جنرالی هیتلر کسته د نام رومیل د منیزی علاقه بوده که اینا کسته میخواسته خلاف از جنگ کنه شما شاید شنده باشین د نام رومیل کسته رومیل کافی مشهور جنرالی هیتلر بود دیگه بازم خاطر اینا رومیل کسته ترس میخوردن گفتم وقتی که مطلب تو کاملانی پس پشت کسته دن دفاعی لاین کسته جور نی
که این کیس اینا اگر شکست خورد اینا که و فوج که پس مایه اینا مطابق ایریه داشته باشه که اونجا باید فال بیک کنه دزو ایریه کسته بزنزو خاطر ناکسته یک دفاعی لین جور کرد. پس جنرال موسی درباره ازی مگه مطلب در نظر از ما مطلب یک بهترین تکتیک یا مطلب در بهترین ایدیا بود. از خاطر ازی که یه علاقه کست صحرایی علاقه بود چرا که اگر فوج که حمله میکرد حمله ور فوج که اگر ناگو ایریه نداشت که فال بیک کنه بس اینا اگر شکست بخورد بس در رمی رای رومیل کسته هیچ چیز روک نمیتونست و آل دوی میتونست بوره قاهره کسته که پایتخت مصر اور کسته گرفته بیتن. بس یو علاقه کسته بس کم درباره ازی موگه که مطلب چرا ای ایریا که مثلا قطار دپریشنی قطاره که مطلب ریگستانی ایریا دیگه ای ایریا که نام مطلب سلیکت کرده چرا ایمپورتنس است. بس کم درباره ازو جنرال موسی که واقعا مگه مقدمزی دوران عملیات های شناسایی مطلب ریکانسنس ولا اینا که مطلب در زیر دور ریزه گاڑی که تاکي فوجا چندان افسر بوده اینا که استم درایو میکرده تمام روز کست اینا میگشتن قد فول کما و قد کم خوراک کست که میگشتن مگه ورم د زیری افتاوی سوزان کست فوجا کست ایلا باولا با میگشتن مگه برای خاطر ازی که مو میکشتی که مو ایکو جای مناسب پیدا کنی که اونجا مو اتوماتیک اسلحه کست جور کنی مطلب آرمی خود کست اینا پوزیشن کنی. دمزی دوران یک ازی ترک ڈرائیورا کسته گفت که شاید سرش خلاص نموشد پرسان نکی جنرال موسی پرسان نکی صاحب شما چرا ای قصد دقیق هستین برایزی شما چرا قصد زحمت میکشین برایزی جگه که همارو خدام کسته زیاد خورایی کده ای علاقه کسته مطلب خدا بخی زیاد شی رفته دیگه برایزی علاقه کی جنگ مونه که شما قصد چرا قصد زحمت و خواری میکشین ازی سختی و زحمت میکشین چرا قصد دقیق هستین. بس جنرال موسی کم دوباره ایزو کامنتری مگه ای می علاقه که مطلب شیب شیرنگی یک کاسه بود مطلب یک صرف یه متر فالتو صحرایی علاقه نبود وجهش از خاطر دی بود که یک ریگستانی پر از حساب کن که یک سمندری پر از ریگه که دیپ از ریگ کست تازانور بود دگمزو خاطر کست گاڑی از بلیزی تیر شدوش کست بسیار سخت بود دگمزو خاطر کست اگر تو اینجا یک فوجی پوزیشن جور مکدی تیر شدوی فوج کست از یه علاقه بسیار سخت بود دیگه همزو خاطری اون گفت که مطلب در نظر از ترک درایور که چیز اثرش خلاص نمیشد در نظر از اون میاد که مطلب شما چرا قضاوت میشید به زیر از علاقه بس جنرال موسی هم دمزی علاقه که مطلب می ترک درایور می کامنت رو پاس کرده بود در 1942 یک دنه بسیار جنگ شدید که است در مریم علاقه که است چیزا میشه در سری امزی علاقه که است دمزی علاقه که است بسیار شدید جنگ میشه. خب از بعد جنرال موسی مزید قصر کسته پیش مبرم گه در اکتبر 1941 کسته 5th دیویژن یا پنجمنه دیویژن ایندین آرمی کسته پیش موره تاکی اشتمنه آرمی رو کسته جوین کنه. خب 29 برگیره در چه مگر من دواشه مقصیش کردی کسی بیتالین جای شد یک 29 برگیر جور کرد اینا در یک علاقه در نامی گرابوب سیوا کسته کیالو علاقه نامزو کسته جغبوب گفتم شد طبعا جنرال موسی کاری نکرده لیکن ما در اینترنت سرچ کرده علاقه کسته پیدا کردم که تاکی استوری کسته بفهم. خب گرابوب سیوا کسته کیالی در نامی جغبوب کسته گفتم شد و ای ایریا کسته در لیبیا است. خب اینا کسته فرست بتالین و میتر کسته A6 رژیمنت کسته دزی ایریا بودن جنرال موسی گنا که ما یار دور کسته اینا ریلیف منه اینا کسته رای منه از علاقه تاکه اونا واپس بوره دمنه قد اصلی بریگیر کسته جوین کنه دیگه باز اینا کسته دیگه مگه باز ما کسته باز جنرال موسی مگه ما کسته این چارج یک پیشگام پارتی بود میگه ادوانسینگ آرمی کسته اول کی پیش موره ما این چارج یک پیشگام پارتی بودم که پیش از رفتو بتالین در گرابوب رفته بودم تا که استور و غیره رسپیشی از A6 رژیمنت کسته تاول بکرم و هم برای ازی که دفاعی زو علاقه کسته مستقر باشه. خب گفت تمام چیزا کسته تاولی از نکسته دادمشه سوا یک نقشه که او نقشه ماینا بوده که در زو ایریا که ماین که بوده ماینا که کسته بوده نکسته فوجا و نقشه کشینه که مو کدن علاقه ماین رکسته اشتی خب زو امپورتنت نقشه دیگه چرکی مطلب جانی فوجا ده خطرم شه اگر نخبر نواشه که کجا ماین زسته کجا نیسته دیگه مور تمام سوانار کسته تاویل میده سوای این نقشه که دبلیزی کسته ماینا اشته بود و گو جای کسته بیجاش ده جای بیجاش ده دازرگی که جای بیجای میگه انگلیسی میسپلیس که مگه دیگه مطلب ای ارجوتنتی از ای A6 کسته مطلب A6 کسته رژیمنت نام یک رژیمنت هستن
رجمنت انگریزی فوج کسته اونجا بوده. متو پافشاری نه که یار اونا بسیار د جلدی است، همزو خاطر کسته ما باید برای زی نقشه کسته زیاد زور نزدم. ما مطلب اینجا جنرال موسی کسته دواری نقشه بس جنرال موسی کسته این کار مونه اردو از نکسته منی خو راضی نموشه شما باید جلدی شما باید زور نزن. جنرال موسی کسته زور مزنه بزن خاطر نه برای فیصله کسته د پیشی بتالین کماندر د نامی لیفتننت کرنل ایوان کسته مورا کیو فیصله کنه. ایوان کسته الان کی از این کار جنرال موسی از یک طرف تعریف مونه لیکن از یک طرف رنجیده خاطر موشه که مطلب چرا کوچ ازی اسکسر کسته یه رژیمنت کسته تاخیر انداخته. به هر حال او حکم میده که بتالین انتلیجنس افسر کسته نقشه را پیدا کنه. دیگه نه بعد از اینکه مطلب نه بعد از اینکه مطلب باکسار اونا کسته تلاش نه نقشه کسته از من یک دونه فایل کسته پیدا میشه مستیز نه کسته حل میشه. خب از بعد جنرال موسی کسته کم دوباره گرابوب گپ میزنم. گرابوب کسته یکو دیپریشن بوده یکو ما کسته دیپریشن در فارسی کسته کاسه ترجمه منم در فارسی کسته و گودال کسته مگه دیگه مطلب منه یک دانه کاسه یک علاقه که شیف رنگی کاسه و یک دیپریشن کسته که فول پرس خاک بوده دیگه معلوم داره که صحرای علاقه خاک باد است و سه طرف از این علاقه البته از یو ریزه غونډیا بوده که ور قلبند کرده بوده مطلب تر سراوندید د انگریزی کسته حتی از رگی ما قلبند بگم چرا که مطلب راج رنتر که تو بند رنگ سنگر ولی از سه طرف نه ریزه غونډیا قلبند بوده باز از یک طرف کسته یک سطح مرتفع داشته که در فارسی ور فلات میگی د انگریزی ور پلیتو میگی دیگه نه کسته باز گرابوب کسته د میرای یک منطقه کسته بوده که در اونچ کسته در نامی سیوا که او یک اویسیس بوده. اویسیس مطلب نخلستان در فارسی کسته مو نخلستان مطلب یک ایریا که مطلب گرد بر تو خالی صحرای در قول صحرا که مطلب گودن ریزن باغ که باشه بزرگ کسته نخلستان میگه در فارسی کسته باز چیزا کسته در انگریزی کسته اویسیس میگه. مطلب یک دانه سرسبز اویسیس بوده دیگه دی مطلب ایریا که اینام گرابوب مفته دمی رایزو چیزا بوده و او سیوا اویسیس که بوده او کسته 20 مایل دور از یک علاقه بوده که اونچه کسته یک بنیانگذاری یک قبری یک بنیانگذاری یک دانه فرقه در نام سنوسیه کسته بوده. شما که خبر باشین سنوسیه کسته مترنگی و حابیه و رگو دانه فرقه که مطلب در شمال افریقا کسته کافی پاپولر بوده. باز جنرال موسی مطلب خالی دوباره زیاد ذکر نمونه خالی مطلب یک ریزه منشن کسته میر مگه دزی علاقه او زیاد بود لیکن او کسته بسیار نمکین بود و تقریبا مطلب یک هفته مگه میلگه که مو مطلب قد مزید یا کسته مختشی لیکن فوجای سیک که دمنیز نبوده شما خبر که مطلب در ایری پنجابی اندیا که سیکا کسته اونا مویا خورا ریشای خورا قیچی نمونه کافی کسته دراز میله دیگه فوجایی که سیک مذهب بودن اینا کسته مویا خور کسته صحیح شته نمیتونست بودم زو خاطر اونا کسته بعض اوقات نرمو د سیوا ریم که دی سیوا مو که مطلب نخلستان ده اونجا موریم که دی اون چرکی او کسته آو شیرین داشت بس دمنیم زی علاقه کسته نام مطلب مفتو چیزا که بوده دریای خشک که بوده هم ترشمو منی یمی قصر ما یکی کت مطلب ما کسته دیات ممات د گرد بردی کویتام کسته خاص طور پر اگر شما طرف مستون که مورین مطلب می چرک اونج مطلب باجری والا دیگه تر سنگای گول کسته اونج درام دیگه او سیلاب کسته وقتی موسم بارش میشه دیگه تیم خونه خشک موسم بارش میشه مطلب ریزه حساب کنید دریاچه های خشک هستن اونا کسته صرف موسمی که بارش میشه اونجا آب است منش دیگه تیم اونا کسته خشک بس چرک اونا کافی دیوالایز نکسته بلنده همزو دریا کسته بعضی چوپانای بلوچا کسته اونا چیکار که مثلا کناری از دریا کسته نه چرک دیوال دیگه تر فل دیوالی سیده آو که برده تر کڑا کن نه چیکار کناره از نه کسته میکنه تر ریز غار جوړ نه بزرگ کسته او چیکار میشه که روز ټیم فل کی ګرمي میشه نه کسته د منی زو غرا کسته خاو میشه جگه خا اونا کسته تر چوکه بزی نام گد بالکل دمزی شیپ کسته ای فوجا کسته برایز نه کسته ام دریای کی مطلب خوش بوده کناری از نه کسته نه تر کڑا کده ده برایز خود کسته ریز غار جوړ کده دی نه کسته او غار کسته برای خوخ کسته نه کسته استعمال میکرده روزا کسته کافی گرم بود لیکن شاو کسته کافی یخم شد دیگه بس جنرال موسی هم که خود چرینج یک دنه ریزه فوج کسته نه کسته اینجا مستقر کردم تب یک ریشنلی ملیتری ریشنل از این چیز است تب
بزمور کستم از لحاظ آپریشن کسته مقصدی مستقر کدو یک ریزه فوج کسته دمانی از علاقه ای بود که دماغ دشمنی گمان بای که اونا میتونه بازوی راست لشکر از نه، یعنی رایت فلینک از نه کسته و اموتر کسته پس پشتی فوج یا عقبه زی لشکر کسته میتونه گوتی انگلیزی کسته حملش نه، اونا همیشه کسته خورده خطره محسوس کنه که رایت فلینک از نه قد پس پشت از نه یا عقبه از نه کسته میتونه ده خطره باشه. و دوم وجهش بود که مطلب دشمن را کسته امیتر که مطلب اینا فلینک از نه ده خطره بود، بس دشمن هم کسته ای علاقه از ای علاقه بلی فلینک از نه کسته عملا نکنه دیگه دشمن را موز خاطر میکنه موز ای علاقه دور بیلی تاکه اونا کسته طرفی چپی لشکر از نه کسته یا لیفت فلینک از نه کسته و امیتر کسته عقبه لشکری از مو کسته مطلب خطره نه. و سیمنه ریشنل چی است که مطلب رای سیوار بند کنی تاکه دشمن را کسته از آو شیرین کسته دسترسی نداشته باشه. خب قصه کسته بس پیش میبرم ما کسته دی کمپنی کسته سربرایش میکردم که دفاعی پوزیشن بگیره ولی امزی فلات که مو گپ شریزه دی که ده گرابوب کسته مو گفته که مطلب سه طرف ریزه غونډی بود، باز یک طرف کسته تر یک فلات یا مطلب یک پلیټو بوده دیگه مطلب گفت مو چرک پلیټو کسته کافی وسیع بوده صحرایی علاقه بوده دیگه مو گفته ای مو کسته دبلیزی پلیټو کسته اینا ریزه کسته دفاعی پوزیشن جور کرده، باز دفاعی پوزیشن کسته اینا کاموفلاژ کرده، باز مو چرک یک کافی وسیع علاقه بوده دیگه مزه خاطر کسته مو الان که دفاعی پوزیشن جور کرده ده و کاموفلاژ هم کرده یعنی پوت کرده دی شیره لیکن منیز نه کسته فوجار نشته دی وجهش از خاطر ازی بود که مونه میخواستی فوجا خور که فالتو فیتیک بودی چرکی کافی فوج ریزه بوده دیگه بازی علاقه کسته کافی وسیع بوده دیگه رفت آمد چی دیگه فوج کسته فالتو مندم کرده چرکی گرم علاقه بوده دیگه از لحاظ ادمنستریشن هم بودی کسته کافی بریزمو کسته سختی موکد وجهشی بود چرکی فوجا اگر دوی گوسی علاقه تید بود بزور کسته گرم خوراک دزنا کسته رسندو کسته بریزمو کسته بسیار سخت بود. البته هم گفت مو مطلب فوجا کسته تیار بود که این کیس مطلب ضرورت چنه فوجا کسته نه جلدی خود خوره این دفاعی پوزیشن که نار جور کرده نار کسته مین کنه. مگه یک شاو بعد از اینکه مطلب مو دمنی از علاقه مستقر شدی کماندینگ افسرز نه کسته ناجور میشه و رو کسته برای علاج د قاهره رایمونه. بس میجر کولد استریم کماندی بتالین را میگیره و جنرال موسی کسته سیکند این کماند کسته پوزیشن را کسته میگیره. بعد از این تبدیلیا کسته بتالین را کسته برای خبره میرسه که جنرال موسی کسته برای یک کورس کسته در استاف کالج کویته کسته منتخب شده. از بعد کسته کم درباره جنگ کسته درباره گپ میزنم که اشت آرمی کسته مطلب اینا مختلف آرمی کسته خود مختلف نامه کسته داره. اشتمنا آرمی کسته اصل امری خور کسته در سیمنا هفته نومبری مطلب در منت نومبر که بوده در 1941 منت نومبر شده سیمنا هفته شینا از طرف شمال کسته حمله مونه اصلی عملیه کسته بعضی جنرال موسی گنارم کسته حکم داده میشه که اینا کسته برای پیشقدمی از طرف جنوب کسته تیار باشن. دمزی دوران فوجی جرمنی کسته ایر فورس شی پوزیشن های جنرال موسی گناره در گرابوب کسته بمباری مونه دیگه مگه اگرچه مقصد از این بمباری ای بود که مطلب دزو علاقه گودنه تمپرری یا عارضی میدان هوایی جور کرده که در اونجا کسته جنگی جهازایی که در دوری جنگ جهانی دویم استعمال میشد خاص طور پر مثل اسپیت فایر و کسته و هریکینز و میتر باربردار جهازا مثل بلینهم بر کسته اونجا استفاده میشه مطلب یک تمپرری ایرفیلد کسته اونا جور کرده ده مطلب فایتر والا جهازام اونجا بوده باربردار والا جهازام کسته بلیش بوده جرمن والا سلونار میخواسته بمباری کنه لیکن دوران ازی بمباری کسته بعض استورایز نه و بعض پوزیشن های بتالین جنرال موسی گنارم کسته از اینجا نقصان ورسن. خب در گرابوب کسته پیش ازی که اصلی حمله شروع شنه مو کسته در صورت ریزه گروه ها کسته لانگ رنج دیزرت گروپ کسته اونا گفته مشه داره اونا مو کسته همراهیم کردی تاکه مطلب حرکات و که مطلب حرکات دشمن را شناسایی کنه. بعض اوقات کسته ای گروه مطلب برای دوران که نام مطلب ریکانیسنس والا بلیزی مشنا که نام رفته ریزه در صورت ریزه گروه ها کسته تا بعض اوقات اینا تا یک گفتر کسته دمانی صحرا کسته مومنده و ای کسته بسیار سخت کار بود یک مطمئن صحرا آو نبوده کم خوراک کم راشن بس لایت گاڑی
بازم خاطر کست بسیار سخت حالات توی گفته که دزی گرمی کست تو دزی پوزیشن دمانی صحرا کی بومی بسیار سخت کار دیگه اونو قبل واریز کست قبل میزنه و بعض اوقات نگفت که امیتر که مطلب اینا ریکانیسنس ولا گروپ داشتن ریزر ریکانیسنس گروپ بزنم تر جرمن هم کسته ریزر ریکانیسنس گروپ داشته بعض اوقات اینا اردو ریکانیسنس گروپ کسته روی مشده. خب دوران اولنی هفته دسامبر 1941 کسته دیگه جنرال موسی از بتالین خو رخصتی میگیره تا که اینا کسته بای طرفی کمپ د نامی مینا د کمپ مینا که نزدیکی قاهره بوده دیگه از اونجا تا که اینا مطلب از منی از کمپ مینا کسته جهاز که تیم که جهاز ملاو شد تیم که کشتی اویلیبل شد از اونجا کسته د ایندیا بای و از ایندیا کسته مطلب بای طرف استاف کالج کویتا کسته اوتم کویتم کسته سی ایندیا بوده استاف کالج کویتر کسته اونجا بای کورس ورک کسته کنه بس دباره کمپ مینا هم گم د کمپ مینا کسته تقریبا سی اف تموم نه و دزی دوران کسته احرام مصر تو منه الازهر یونیورسیتی را ویزیت منه و چند مشهور مسجدای قاهره کسته دیدن منه و همون تر کسته در میوزیم مورا که اونجی اجسام مومی شده فرعون ها را کسته مینگرنه از بعد کسته و آخری جمله شموسته که مطلب کشتی از مو کسته که یعنی کشتی جنرال موسی گنا کسته از طرف سوئیس طرف بمبئی د دسامبر 29 1941 کسته ریم شب و امی قدازی کسته ای چپتر کسته خلاص منه. خب بسیار تشکر که مطلب کم کافی لینگتی چپتر بود که مطلب ویدیو هم خاطر تقریبا قدر یک گنٹه لینگتی میشه امید دارم که مطلب شما زی کسته و چیز یاد گرفته باشین و تیم شم کسته ضایع نشته باشه. تشکر دوستان انشالله در نیکست ویدیو کسته چپتر 6 تر کسته از این کتاب رو برایشون بیان. تشکر شما فوج.